سلام رفقا، مخلصم، خوش اومدید دوباره به کانال خودتون. آقا اومدیم رسیدیم دوباره به آلبوم گوزن علی سورنا، ترک 11 ایستگاه شهر یخ. بریم با هم دیگه سریع این آهنگو گوش کنیم. لطفا اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید ساب کنید، ویدیوها رو ببینید، اگه دوست داشتید لایک کنید. دمتون گرم، بریم سراغ کار. خب آقا، آهنگ 4:47، یه نگاه به کاورش بکنیم. کاورش حالا همونجوری که از اسم آهنگ پیداست، خب معلومه که یه جایی انگار یخ زده، به خاطر اینکه اون یه سری انگار مثلا یه سری آدم اونجا وایستادن، همه توی مه انگار نامعلومن. یه آدمی هم اونجا دستشو کرده انگار تو کابشنش، سرش، چشاش، صورتش خوب معلوم نیست. بعد انعکاس اون کسایی که اون آدمایی که هستن همه افتاده روی زمین، روی یخ انعکاسشون معلومه. معلومه که پس یه شهر یخ زده است. اوکی آقا، بریم سراغ کار. تکسم که هست و بذاریم جاش. اوکی، بریم توش. این صدایی که میاد، دیدید وقتی من همچین احساسی دارم، دیدید وقتی برف زیاد میاد بعد روش پا میذارید یه همچین صدایی میده، انگار مثلا داره توی برف راه میره. خیز سرد و ساکت، قرقمه تلخ و سامت، این شهر تار هر بار دیده مرگ و با چش، مثل یه شاعر آواز خان صدای گربه ها اومد بالای دار تا بشکونه سکوت مرگ باره. این رکود ترسناک و گاهی صدا قطاره با سود، گاهی شکستن یخهای تو جوب. این دیوارا مکیده بودن هوای سقوط و انگار نبود راهی نو بموندن. یخها بناها رو پوشوندن، فقط یک آفت دور پیدا بود با جرقه تابلوهای نیمه سوختش در کمی باز شد. استوب، خیلی جالب شروع شد. قشنگ چه تصویرسازی کرد از اون شهر یخ زده، خیلی باحال. قشنگ آدم میتونه تصورش بکنه یه همچین جایی رو. میگه یه جایی که همه جا از یخ پوشیده شده بود، فقط یه کافه از دور پیدا بود با جرقه تابلوهای نیمه سوختش. معلومه پس یه کافه تقریبا میشه گفت درب داغونی بوده. اوکی. پیدا بود با جرقه تابلوهای نیمه سوختش در کمی باز شد. یه نگاه به چپ کرد، یه نگاه به راست، چمدونش رو آروم برداشت کرد سرش. خیلی تصویرسازیش خوبه، من قشنگ دارم تصورش میکنم که چجور جاییه. یه نگاه به چپ کرد، یه نگاه به راست، چمدونش رو آروم برداشت کرد سرش رو تو یقه های پالتوش. دیگه وقت نداره، حتی پوتینش رو تو یخ دراره. میگه جاده واسه تو کلک نداره، آدم تنها به رفتن شک نداره، خودش مون رو یه ساک باس بزنه به چاک بارون. یه آدمی رو داره توصیف میکنه که چمدونش رو ورداشته و داره از این شهر یخ زده میخواد بره. که خودش موند و یه ساک باس بزنه به چاک. آدم تنها به رفتن شک نداره، یه آدم تنهایی که میخواد از این شهر یخ زده بره. اوکی؟ رفتن شک نداره، خودش موند و یه ساک باس بزنه به چاک. بارون یخ میزد میافتاد و ساکن میشد رو خاک. میگه بالاخره میرم تو این قطاره. وقتی آدم احساس تگرگو میکنه، بارون یخ میزد و میافتاد رو خاک، تگرگ میومد.
یخ میزد میافتاد و ساکن میشد رو خاک. میگه بالاخره میرم تو این قطاره، وقتی مست ردخور نداره، میرسه به ایستگاه میشه خمار، باید برگرده چون الکل نداره، میره برمیگرده. اوه اوه، این الکل رو توی ترک لغزش بود، چون خواستم بگم درون هم اسکیت، ولی یادم افتاد که اون اصلا هیچ وایسی نداشت، اون کلا فقط یه تصویر سازی بود، اون ترک چی نبود توش. یاد آهنگ لغزش اگه اشتباه نکنم میفتم که در مورد الکل صحبت میکرد، که اگه یادتون باشه توی ورس یک الکل رو گذاشته بود کنار و توی میخواست برای خودش جشن بگیره، و توی ورس دو به سلامتی و اون پاکی و اون که الکل رو گذاشته بود کنار باز دو تا پیک زد. میگه وقتی مسته ردخور نداره، احتمالا وقتی مسته ردخور نداره، هر کاری بخواد بکنه میکنه، هر تصمیمی بخواد بگیره رو اجرایی میکنه، ولی میگه باید برگرده چون الکل نداره، خمار شده. میرسه به ایستگاه میشه خمار، باید برگرده چون الکل نداره، میره برمیگرده، میره میره برمیگرده، میره میره برمیگرده، میپاشه، میره برمیگرده، میره میره برمیگرده، میره هی در حال رفت و برگشت، مثل بومرنگ برگشت و خواست برت. اوه، مثل بومرنگ. دیدید بومرنگ رو وقتی پرت میکنن میره یه چرخی میزنه دوباره بر میگرده، و چقدر جالب گفت میره بر میگرده مثل بومرنگ. گرده میره میره بر میگرده میپشه مثل بومرنگ، برگشت و خواست بره تو. یه زن رو به پنجره بود، یه زن با یه لباس خشک و خام و یه پیر مرد ایستاده پشت بار. یه پیر مرد ایستاده بود پشت بار، احتمالا رفت توی اون کافه ای که اوله توی ورس یکش گفت که یه تابلوهای نیمه سوختش فقط سوسو میکرد از دور، رفت توی بار احتمالا واسه الکل. یه زن با یه لباس خشک و خام و یه پیر مرد ایستاده پشت بار، بازم رفتی خمارم به هر ترتیب، اینجا چیزی واسه مصرف. نمیخوام آهنگو بندازم ها، ولی خیلی حال میکنم با این شخصیت پردازی های علی سورنا. یعنی قشنگ مثل همینجا الان نوشتم، مثلا من چون این تکستی که جلوم دارم نوشته پیرمرد دوتا نقطه بازم رفتی، پیرمرد داره میگه، بعد پایین نوشته مرد خمار میگه خمارم. خیلی باحال این شخصیت ها رو، و واقعا آدم متوجه میشه که الان کی داره حرف میزنه. خیلی باحال. یه زن رو به پنجره بود، یه زن با یه لباس خشک و خام و یه پیر مرد ایستاده پشت بار، بازم رفتی خمارم به هر ترتیب، اینجا چیزی واسه مصرف نداری. رفته بودم با زیر سر هرچی، واسه چی ساکت و جمع کردی؟ تو که میدونستی صد تعطیله و با خبر بودی از یخ بندون خمارم، کلی گشتم نیست، نرو منو نگاه کن ببین دستام میلرزن. اوه چقدر باحال. امیدوارم که اینجا رو درست گرفته باشم. این مرد خمار برگشت رفت توی کافه که به خاطر اینکه خمار بود بره الکل بگیره، بعد اون پیرمردی که پشت بار بود بهش گفتش که واسه چی ساکتو جمع کردی؟ گفت رفتم دیدن صد. گفت تو که میدونستی صد تعطیله؟ دروغ گفت به پیرمرد، چون داشت میرفت قطار رو ساکو جمع کرده بود که سوار قطار بشه بره، ولی وقتی برگشت داره به پیرمرد دروغ میگه که من رفتم دیدن صد. حالا چرا؟ سر هرچی واسه چی ساکتو جمع کردی؟ تو که میدونستی صد تعطیله و با خبر بودی از یخ بندون خمارم، کلی گشتم نیست. ببین یه، تو که میدونستی صد تعطیله با خبر بودی به خاطر یخ بندون صد تعطیله، واسه چی رفتی اصلا اونجا؟ احتمالا پیرمردم میدونه این داره دروغ میگه. تو که میدونستی صد تعطیله و با خبر بودی از یخ بندون خمارم، کلی گشتم نیست، نرو منو نگاه کن ببین دستام میلرزن، اگه نرسه بهم از خماری رفتم قول میدم بمونم با تو خامی کردم، اگه نرسه بهم از کار تو همین بازی کردن هستن واسه چی. واه واه چقدر قشنگ میخونه، چقدر قشنگ، خیلی باحال. یه ذره میکشمش عقب، پیرمرده بهش میگه که ندارم آقا من الکل ندارم،
اینم میگه که بابا بهم برس، من دارم از خماری میمیرم. نگشتم نیست، نرو منو نگاه کن ببین دستام میلرزن، اگه نرسه بهم از خماری رفتم قول میدم بمونم با تو خامی کردم، اگه نرسه بهم از کارم تو همینه بازی کردن هستن، واسه چی به تو باج میدم انقدر راه میدم به قد کافی گشتم نیست. زن رو به پنجره آنی برگشت، بومرنگ بود توی دستاش، پرت میکرد برمیگشت هر بار، جیغ میکشید گاهی خش، چاره چی از خماری رفت. اوه صدای جیغ زنم اومد. بسه اصلا کلن چه میدونی زوم بشی رو آهنگش، قشنگ خودتو توی اون کافه تصور میکنی که پیرمردی پشت باره، یه زنم اونجا وایساده، بومرنگ تو دستشه، یه آدمه خمار وارد کافه میشه. خیلی باحاله پسر، چه تصویر سازی. میکشم آقا ببخشید. نیست زن رو به پنجره آنی برگشت، بومرنگ بود توی دستاش، راوی داره میگه بار جیغ میکشید گاهی خش، چاره چی از خماری رفت. این شد یه چیزی با هم بیا پس رفت طرف در به قفس. دقیقا اما اونجا گفتم که گفت رفتم دیدن صد، داره دروغ میگه به اون پیره مرده. مرد خمار چاره چی از خماری رفتم، گفت بابا خمار بودم. پیره مرده میگه آها این شد، پس حالا با هم بیا، حالا که راستشو گفتی بیا با هم، حالا واسه یه کادو دارم. چاره چی از خماری رفتم، این شد یه چیزی با هم بیا پس رفت طرف در به قفسه با مکس، دو تا قفسه رو رد کرد تا قفسه بعد و واکت که توش یه گوز رو جا کرده بودم و سلاخی شده با رنگ خون. زن کل کشی تاتیل از رخص، یه گوشه خم شد آنی از غم، اون که شاره تو هم شاری. او وایسا گوز میکشم آقا بده که توش یه گوز رو جا کرده بودم و سلاخی شده با رنگ خون. وا ترک قبلی گوز بود دیگه، میگه توی ترک قبلی اگه یادون باشه برگشت گفتش که بیایید مثل گوزن باشیم، که گوزن اونجا نماد شکوه و ابهت و عظمت و مبارزه با ظلم و اینا بود. میگه اینجا اومد یکی دوتا قفسه رد کرد، رسید به یه قفسه، درش رو وا کرد، یک گوزن رو جا کرده بود اما سلاخی شده با خون، یک گوزنی رو کشته بود. منظورش چیه از این که حالا، چون من الان دارم یه احساسی میکنم که یه حدسایی میزنم، این شهر یخ زده، آدماش هم یخیان، آدماش هم یخ زدن، چون گوز توی ترک قبلی نشانه مبارزه با ظلم بود ولی اینا آوردن اینجا سلاخیش کردن. اوکی شد یه چیزی با هم بیا پس رفت طرف در به قفسه با مکس، دو تا قفسه رو رد کرد تا قفسه بعد و واکت که توش یه گوز رو جا کرده بودم و سلاخی شده با رنگ خون. زن کل کشی تاتیل از رخص، یه گوشه خم شد آنی از غم، اون که شاره تو هم شاری اتمن، پیشنهادم اینه میزو به چین، این سوپ گوز ناشامی از من، یه شب ستایی داریم بعد مدت ها خوشحالیم اتمن. گوزن رو کشتن باهاش شام درست کردن. دقیقا این شهر همه مردمش هم یخی هن، قلب های یخی دارن، به خاطر همین بوده که این آدمه میخواسته از این شهر بره و فقط به خاطر اینکه خمار بوده مونده. چقدر باحال. یه شب ستایی داریم بعد مدت ها خوشحالیم اتمن. مرد خمار اسیر درد با تهوع دید که گیر کرده، تو خفش راوی که گیر کرده، این قصه بین من و پیر مرد، اینا نیست مناسب شام پیر مرد. چی؟ میکنم میزنم آقا. مرد خمار اسیر درد با تهوع دید که گیر کرده، تو خفش راوی که گیر کرده، این قصه بین من و پیر مرد، اینا نیست مناسب شام پیر مرد. پوسیده از ترک ناخدا جلال بود که اسد برگشت به راوی گفت تو خفش و راوی، این یه داستانی بین من و جلاله. اینجا هم دقیقا این دومین باره که داره میپره وسط حرف راوی و به راوی میگه تو خفشو.
تو خفش و راوی کی گیر کرده؟ این قصه بین من و پیرمرده. اونجا هم میگفتش که این قصه بین من و جلاله. واه، تا الان دو سه تا جا خیلی به ترک‌های قبلیش اشاره کرد، همون مستی، گوزن و همین این خفش و راوی به ترک ناخود جلال. احساس میکنم خیلی داره توی این ترک به ترک‌های قبلی اشاره میکنه. مرد خمار اسیر درد با تهوع دید که گیر کرده، تو خفش راوی که گیر کرده، این قصه بین من و پیر مرد، اینا نیست مناسب شام پیر مرد. پوسیده است تازه، تو که میدونی من چقدر بیزارم اگه از واسه شام پیر مرد. بمیره خماری بدبخت، خیلی وقت رفته شادی از در، فقط خواستم یه شام ستایی از اطراسی، یه لحظه گفتی راوی خشت همون که واسه با واه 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 واه. خدا بعد برای علی سورنا یه روب وایسیم دست بزنیم، واقعا بعد یه روب وایسیم دست بزنیم. این بشر پدیده است، پدیده. میزنم عقب، میگم چرا. بیزارم اگه وز واسه شام پیر مرد. بمیرم دست، تازه تو که میدونی من چقدر بیزارم اگه وز واسه شام پیر مرد. این طرف که خماره داره میگه به پیرمرده، میگه که ببین من واسه یه تو که میدونی من از گوز بدم میاد، دوست ندارم گوز نو بخورم. این آدم به خاطر این میخواست از این شهر بره که هنوز یه ذره انسانیت توی وجودش بود و میخواست از این شهر یخزده بره بیرون، ولی این خماری اجازه رو بهش نداد، برگشت اینجا. و چون این گوز گفتیم توی ترک قبل نشانه مبارزه با ظلم، نشانه ابهت، بزرگی، غرور، به میگه من دوست ندارم گوزنو بخورم. و پیرمرده بهش میگه چی؟ پوسیده است تازه، تو که میدونی من چقدر بیزارم اگه گوز واسه شام پیرمرد. بمیره خماری بدبخت، خیلی وقت رفته شو. میگه پس دوست نداری، پس بمیره خماری بدبخت، یا سوپ گوزنو میزنی یا برو از خماری بمیر. خیلی خوبه این علی سورنا واقعا. بیزارم اگه وز واسه شام پیر مرد. بمیره خماری بدبخت، خیلی وقت رفته شادی از در، فقط خواستم یه شام ستایی از اطراسی، یه لحظه گفتی راوی خشت همون که واسه بازی نوشت، یخ بندون و بیابی نوشت واسه من درد خماری، تو پیر مردم هم این راوی نوشت، بیا بنازیمش توی صد یخ که اگه بره واسه واه واه. میگه اون راویه کی بود تو از خشم بهش صداش کرد باش حرف زدی؟ گفت همون که واسه بازی نوشت، یخبندون و بیآوی نوشت، توی پیرمردم همین راوی نوشت، توی پیرمردم همین راوی خلق کرد. واه، عجب خفن بود. من درد خماری، تو پیرمردم همین راوی نوشت، بیا بنازیمش توی صد یخ. کلن همه ما رو این راوی خلق کرده، من خمار و توی پیرمرد و کلن این بازی رو راوی نوشت. واسه من درد خماری، تو پیرمردم هم این راوی نوشت، بیا بنازیمش توی صد یخ که اگه بره واسه این عطر بد داره یه شعر لجن خامو که بده به خوردمون گوزن شام. یعنی عاملم من؟ آره حتما. نه کاملا سب کن، یعنی ادامش شام گوزن. نمیدونم، احتمال همش. واه عجب پسر، این چیه؟ سریال فیلم سینمایی چیه این؟ چه ترکیه؟ قشنگ داره شخصیت ها رو بازی میکنه یه نفره. اصلا کلن علی سورنا توی آلبوم گوز یه ارتش یه نفره است. بیا بندازیمش تو سد یخ که اگه بره واسه متن بعد داره یه شعر لجن و خام، این گوزنرم به خوردمون میده. میگه بیا اینو بندازیم بکشیمش، مثل همون ترک ناخود جلال که اسد به ناخود جلال گفتش که بیا اینو پرتش کنیم توی تو دریا غرقش کنیم. بعد چقدر جالب، چقدر جالب، اسد توی ناخود جلال یه آدمی بود که یه آدم کارگری بود که برای حقش داشت میجنگید. یعنی میگفت من یه سهم بیشتر میخوام، اگه تا اونجایی که یادمه به ناخود جلال میگفتش که تو خودت دریا رو ورداشتی ولی به ما چاهو دادی،
چاه خب خیلی کوچیک‌تر از دریاست، ما هیچ روزی اونجا به دست نمیاریم. اسد یه آدمی بود که دنبال سهم بیشتری بود، ولی پیشنهاد انداختن راوی تو دریا رو اسد داد. اینجا هم پیشنهاد انداختن راوی توی سد یخ زده رو مرد خمار داره میده، مرد خماری که به خاطر خماریش دوباره برگشت و از اون شهر یخ زده نرفت. واه خیلی باحاله. آره نه کاملا سب کن، یعنی ادامش شام گوز نمیدونم احتمال همش. یه بار بذار من اینجا رو بخونم. راوی یعنی عاملا من مرد خمار. آره حتما دقیقا اونجا هم توی ترک ناخدا جلال میگفتش که یعنی عامل منم، بعد اسد بهش گفتش که آره عامل تویی، تو باعثی، تو باعث همه این بدبختی ها تویی، که اینجا هم دقیقا دوباره داره بهش میگه، میگه آره حتما. یه تره میزنم آقا جن خامو که بده به خوردمون گوزن شام، یعنی عاملا من؟ آره حتما. نه کاملا سب کن، یعنی ادامش شام گوزن نمیدونم احتمال همش. یه صفحه بلند از مردم شهر پر از زخمی لبخند، یه خط روی یخ پر ترکش رفتن فرار سنگر، صورتای یخ زده تازیان خورده از جنگ، ایستگاه شهر یخ، ایستگاه شهر یخ، مردمی واسه کوچ خطر می کردن، تو این راه های دور سفر می کردن، مسافر این قطارای پوچ روی ریل ها که بر می گردند، از کوله هاشون یخ، از جونشون زمستون رویده بود و هرکی یه شهر توی یخ بندونش، مرد خمار به ساکش نگاه کرد و نشست، خیره شد به یه بچه که تیر می کشید دندونش. آخر سرم نرفت. یه نگاه به ساکش کرد و نشست، خیره شد به یه بچه که تیر میکشید دندونش. این تیر کشیدن دندون، من تا اونجایی که اطلاعات دارم میدونم، خماری الکل یکی از دردایی که داره تیر کشیدن، یعنی تیر کشیدن دندون یکی از علتاش الکله. خیره شد به یه بچه که تیر میکشید دندونش، خیره شد به یه بچه که تیر میکشید دندونش. عجب ترک باحالی بود. تموم شد دیگه، کل تهش. بره تا ته بره. خیلی باحال بود، خیلی خداوکیلی. اصلا این تصویرسازی که علی سورنا تو این ترک کرد، تو هیچ ترکی تا الان من ازش ندیده بودم. بعد جای شخصیت ها چقدر قشنگ صحبت میکرد، خیلی خوب بود. خیلی من خوشم آمد از این ترک. این ترک هم مثل ترک گوز خیلی به امحالات. هنوزم یه ذره یه کوچولو بیشتر گوزن رو دوست دارم، ولی خب اینم خدایی خیلی خوب بود، خیلی خوب. من با تصویر سازیاش خیلی حال کردم. حالا به هر حال آقا دمتون گرم، تا آخر ویدیو بودید. حالا من تصمیم گرفتم، گفتم ما کلن این آلبومو گوش کنیم، تموم که شد بعد توی ویدیو جدا یه جمع‌بندی کلی از این آلبوم بکنیم، اگه موافق باشید. به هر حال دمتون گرم، تا آخر ویدیو بودید، نگاه کردید. اگه دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید. همین خیلی باحال بود. احتمالاً برم اینو یه بار دیگه هم گوش کنم. آقا شب و روز بر شما خوش، مواظب خودتون باشید. برمیگردیم دوباره هم دیگر میبینیم. فعلاً.